صوفی در خانقاه از ره رسید، مرکب خود برد و در آخر کشید. یه صوفی از راه رسید، مرکبی رو که سوارش بود برد توی آخر بستش. آبکش داد و علف از دست خیش، نه چنان صوفی که ما گفتیم پیش. به این مرکبش آب و علف داد توی اون آخری که بسته بودش، ولی نه مثل اون صوفی که قبل از این گفتیم. یه 3-4 تا داستان بالاتر یه داستان رو از یه صوفی تعریف میکنه که میگه منظور من به اون صوفی نیست، یه صوفی دیگه ای رو دارم میگم. احتیاطش کرد از سهو و خبات، چون قضا آید چه سود است احتیاط. به اصطلاح حواسش به مرکب بود که به فراموشی خبات هم از خبط میاد، اشتباه، به اشتباه نخوره و وقتی که قضا میاد دیگه احتیاط کردن هیچ سودی نداره. من یه نکته رو خدمتتون بگم تا برسیم به بقیه داستان. اینکه صوفی در خانقاه از راه رسید، قبلا ها رسم بر این بوده که صوفی ها در سلکی که بودن یک مرحله از مراقبه رو داشتن که به این میگفتن سیر آفاق و سیر انفس. یعنی اینکه یه صوفی با دست خالی، حالا اگه یه مرکبی داشته، یه مقدار آب و نونی داشته، به هر حال یک به اصطلاح اندوخته اندکی رو با خودش جمع میکرده و یک راههای خیلی طولانی رو اینا میرفتن، تو بیابونها میرفتن، توی جاهای خیلی خطرناک، کوهها، چون سفرها مثل الان که نبوده و این کار رو حتما میکردن. البته باید با اجازه پیر میبوده و تا پیر اجازه نمیداده این کار رو انجام نمیدادن. خیلی هم گفتن که این کار رو نکنید چون خیلی خطرناکه، به حیوانات خطرناک برمیخوردن، به خب مریضی بوده، بی آبی بوده، گرسنگی بوده. این کار رو به طور کلی بهش میگفتن سیر آفاق و سیر انفس، یعنی حرکت میکردن در افقها و در نفسها. انسانهای متفاوت رو میدیدن توی این خانقاه هایی که میرفتن، شهرهایی که میرفتن، با عرفای بزرگ، با صوفیه، با کسانی که از این مسائل آشنایی داشتن همنشین میشدن و به شهر دیگه میرفتن. این صوفی هم یکی از این نوع صوفی هست. اون موقع هم صوفی چون پول نداشته معمولاً به کاروانسراها و اینا نمی رفتن، می مدن تو خانقاه ها، چون تو خانقاه ها مجانی می موندن، شب رو صبح می کردن. اگر هم نونی غذایی توی اون خانقاه بود، اینا با اون اهل خانقاه شریک می شدن و غذاشون رو می خوردن و صبح یا 2 روز 3 روز بعدش به مسیر خودشون ادامه می دادن. این یه مختصری راجع به حرکت هایی که صوفی ها انجام می دادن. این صوفی هم که الان تو قصه ماست از همین صوفی هاست، کسیه که اهل طریقت، در طریقت قدم گذاشته و داره در مسیر سیر آفاق و انفس میره. به هر حال صوفیان تقصیر بودند و فقیر، کاد فقرو ان یعی کفرن یبیر. صوفیان تقصیر بودند، تقصیر یعنی فقیر، بی پول، به اصطلاح تهی دست. به این آدم تقصیر نه معنی گناه. صوفیا کسانی بودند که تنگ دست بودند، فقیر بودند و پولی نداشتند. این کاد فقر و کفرن یبیر همون ضرب المثلیه که وقتی فقر از یک در میاد تو، ایمان میره بیرون. اومدن فقر باعث میشه که کفری یبیر، یبیر به معنی مهلک، ویران. شما اگر شنیده باشین زمین بایر یعنی زمینی که مهلکه، استفاده ازش نشده، به اون زمینی که مهلک هست میگن بایر. خلاصه فقر باعث ورود کفری مهلک میشه. ای توانگر که تو سیری هین مخند، بر کژی آن فقیر دردمند. کسی که توانگره میگه به آدم توانگر نخند به کسی که گرسنه است. از سر تقصیر آن صوفی رمه، خرفروشی در گرفتند آن همه. به خاطر فقری که داشتن صوفیا اومدن و گفتن که خر این صوفی تازه وارد رو ببریم بفروشیم، چون در فقر شدیدی بودن، مهلکی بودن. که از ضرورت هست مرداری مباح، بس فسادی که از ضرورت شد صلاح. یک اصل خیلی مهم فقهی در اسلام وجود داره که تمام چیزهایی که در اسلام، در فقه اسلام حرام به حساب میان،
اینها در شرایطی که ضرورت پیش بیاد حلال میشن. مثلا خوردن مرده، گوشت مرده حیوان. میگه اگر ضرورت پیش بیاد خوردن گوشت مردار مباح میشه. خیلی چیزایی که در شرایط عادی فساد محسوب میشه در شرایط ضروری کاملا صلاح و مثبت دیده میشه. قبل از اینکه ما وارد رمزگشایی این داستان بشیم یه نکته رو شما دقت کنید. اول داستان داره یه چیزی رو بیان میکنه که خیلی از این درست و غلطی هایی رو که ما داریم میبینیم در شرایط متفاوت عوض میشن. به این نکته خیلی دقت کنید. این موضوع رو که میاره چون میخواد داستان رو توضیح بده، در اول داستان به ما میخواد نشون بده که شما خیلی چیزها رو بد میدونید در شرایط عادی، ولی وقتی شرایطتون عوض میشه همون بدها میشن خوب. شما ببینید شرایطی که انسانها در مثلا قحطی و گرسنگی دارن با شرایطی که در فراوانی و رفاه دارن خیلی متفاوته. در قحطی خیلی چیزها مجازه، در صورتی که در حالت فراوانی همونها غیر مجاز به حساب میاد. مثل جنگ و صلح، مثل خیلی شرایطی که عوض میشه، تمام قوانینی که ما محکم بهش چسبیدیم و غیر قابل رسوخ میدونیمشون در شرایط متفاوت اینها عوض میشن. هم در آن دم آن خرک بفروختند، لوت آوردند و شمع افروختند. بلافاصله خر این آقا رو بردن فروختند. لوت یعنی غذا آوردن و شمعای خانقاه رو روشن کردن. ولوله افتاد اندر خانقه، کمشبان لوت و سما است و شره. خلاصه خانقاه خیلی شلوغ شد و همه سر صدایی بلند شد توی خانقاه. گفتن امشب ما غذا داریم، سما داریم و شره. شره یعنی پرخوری. وقتی که انسان خیلی زیاد میخوره شکمش پر میشه به اون میگن شره. چند از این صبر و از این 3 روزه چند از این زنبیل و این دریوزه چند. این صوفیایی که توی این خانقاه بودن گفتن چقدر صبر کنیم بر این 3 روزه ها. 3 روزه یک روزه هایی هستش که به این روزه ها روزه های وصال میگن. این در اهل تشیع نیست، در اهل تسنن هستش. یعنی شما 3 روز متواتر بدون اینکه افطار کنید پشت سر هم روزه میگیرید. در تاریخ ما زیاد داریم که پیغمبر اسلام این کار رو میکرده و پشت سر هم بدون اینکه افطار کنه 3 روز روزه میگرفته. این هم به اسلام ربطی نداره. در قبل از اسلام در هند، در کشورهایی که اهل اینجور مسائل بودن، این روزه ها وجود داشته. به هر حال این روزه ها روزه هاییه که روزه های 3 روزه بهش میگن. در باز اهل سنت خیلی این متداوله که برای حاجتی که دارن، برای نذرهایی که میکنن، معمولا شبهای 12، 13 و 14 هر ماه رو روزه وصال میگیرن و معتکف میشن. به این باور خیلی جدی معتقدن. در تشیع به خاطر فقه شیعه این موضوع نیست و این جزو حرام ها به حساب میاد، ولی در اهل سنت وجود داره. به هر حال گفتم ما چقدر از این روزه های 3 روزه بگیریم. از این روزه های 3 روزه خسته شدیم. از این زنبیل و این دریوزه یعنی گدایی، از این که هی زنبیل دستمون بگیریم بریم گدایی کنیم یه نونی چیزی بهمون بدن، چقدر دنبال این داستان بریم. زنبیل و دریوزم این به این معنی نبوده که اینها گدا بودن. یک مراحلی وجود داره در تصوف که حالا تو جلسات گذشته خب راجبش خیلی صحبت کردیم، انشالله بعد از این هم صحبت میکنیم. معمولاً پیر به دلایلی که بوده اینها رو میفرستاده بیرون برای گدایی. اینا هم هرچی تو اون کشکولشون، تو اون زنبیلشون جمع میشده، خودشون حق استفاده نداشتن، می آوردن توی خانقاه، میریختن توی اون جایی که بوده، همه میریختن اونجا. پیر به فراخوری که تشخیص میداده بین افراد اینها رو تقسیم میکرده. حالا اینا میگن ما از این زنبیل و دریوزه و گدایی خیلی خسته شدیم. ما هم از خلقیم و جان داریم، ما دولت امشب میهمان داریم. ما گفتن که ما هم آدمیم، ما هم بنده خداییم، بالاخره ما هم دل داریم. امشب خوشبختی دولت یعنی خوشبختی قدرت مهمون برامون رسیده و میخوایم ازش استفاده کنیم. تخم باطل را از آن میکاشتند، کان که آن جان نیست جان پنداشتند.
به خاطر این فکر رو میکردن که مال اون بنده خدا رو دزدیدن که فکرشون سر این بود که شکم یک موجود جانداریه و به خاطر این تخم باطل رو میکاشتن. صحبت اصلی که میکنه مسئله بالاست که تخم باطل رو ما خیلی وقتا از این نظر میکاریم که فکر میکنیم که قوانینی که به ما گفته میشه و چیزهایی که برای ما برنامه ریزی میشه اینها روی سنگ حک شده و به هیچ عنوان قابل تغییر نیست، این است و جز این نیست. به همین خاطر چیزهایی رو که جان ندارن، مصنوع دست بشرن و ما اینها رو به دلایل سیاسی، اجتماعی، اقتصادی و جغرافیایی ساختیم، به اینها جون میدیم و میگیم اینه و جز این نیست. اگر هم غیر از این کنی اونی به سرت میاد که نباید بیاد. به هر حال وان مسافر نیز از راه دراز خسته بود و دید آن اقبال و ناز. اون مسافرم که از راه دور اومده بود، همین صوفی داستان ما، خسته بود و دید چقدر مهمون نوازی ازش میکنن. صوفیانش یک به یک بنواختند، نرد خدمتهای خوش میباختند. صوفیایی که تو اونجا بودن خیلی اینو تحویل گرفتن، خیلی صوفی مهمان رو به خاطر اینکه خرش رو برده بودن فروخته بودن تحویلش گرفتن. گفت چون میدید میلانشان به وی، گر طرب امشب نخواهم کرد کی. به خودش گفت صوفی، گفت وقتی که اینقدر منو تحویل میگیرن و اینقدر به هم احترام میذارن، اگر امشب بخوام صفا نکنم، لذت نبرم از شبی که دارم، پس کی میخوام استفاده کنم. لوت خوردند و سما آغاز کرد، خانقه تا سقف شد پردود و گرد. خلاصه اینا غذا رو خوردن و سما رو شروع کردن و خانقاه تا سقفش شد پر از دود و گرد. دود مطبخ گرد آن پاکوفتن، ز اشتیاق و وجد جان آشوفتن. خلاصه دود مطبخ رفت تا بالا، اینا هم سما میکردن. حالا من تو پایین‌تر براتون توضیح میدم که سما رو به چه صورتی انجام میدادن، چون خودش توضیح میده. گرد و خاک تا سقف رفت بالا.